اداره از مرکز هواسنجی اطلاع می‌دهند پگاه در جمهوری هوایی ببارش و تغییرآمده در نظر بوده در شرق ولایت مختار کوهستانی بدخشان شبانه 3-8 درجه خنک روزانه 1-6 درجه گرم می شود. در غرب همین ولایت شبانه 5-10 روزانه 12-18 درجه گرم خواهد شد. حرارت گرمی هوا در ولایت ختلان شبانه 10-15 روزانه به 20-25 درجه می رسد. در ولایت سوغد باشد گرمی شبانه 10-15 روزانه 18-23 درجه را تشکیل می دهد. در ناحیه‌های تابع مرکز شبانه 10-15 روزانه از 19 تا 24 درجه گرم می شود. گرمی هوا در شهر دوشنبه شبانه 11-13 روزانه به 20-22 درجه خواهد رسید.